به منظومه شمسی نگاه کنین. شاید فکر کنین که مشتری و زحل و سایر سیارات چقدر بزرگ به نظر میرسن. اما این خورشیده که 99.8% کل جرم منظومه شمسی رو تشکیل میده. اون 0.2% کمی هم که باقی میمونه رو سیارات و قمرهاشون، سیارک‌ها، دنباله‌دارها، گاز و غبار تشکیل میدن. حدود 150 میلیون کیلومتر از سیاره ما فاصله داره، اما هر روز ما رو گرم نگه میداره. دمای سطحش حدود 5500 درجه سانتیگراده، اما فضای اطرافش، فاصله های بین زمین و خورشید و کلن فضا هنوز مثل یخ سرده. چطور این اتفاق میفته؟ چرا نور خورشید روی زمین گرما ایجاد میکنه ولی توی فضا هیچ اتفاقی نمیفته؟ چرا فضا تا این حد سرده؟ چرا آسمون از روی زمین آبی دیده میشه ولی توی فضا آسمون همیشه سیاه و تاریکه؟ کهکشان‌ها چطور شکل می‌گیرن؟ داستان جالب کشف انفرارد چی بود؟ در این ویدیو از پاراگراف به چند دانستنی جالب فضایی می‌پردازیم. برای درک این موضوع باید بین گرما و دما تمایز قائل بشیم. گرما انرژی درون یک جسمه و دما اون چیزیه که به ما میگه اون جسم گرمه یا سرد. وقتی گرما به جسمی منتقل میشه، دماش رو بالا میبره و وقتی جسم در حال از دست دادن گرماست، دما پایین میاد. این چیزیه که هممون میدونیم. گرما رو میشه به سه روش مختلف منتقل کرد. خورشید این کار رو از طریق تابش انجام میده. یعنی خورشید گرما رو به شکل نور آزاد میکنه. بدن شما گرما رو به صورت امواج مادون قرمز ساطع میکنه. به همین دلیله که حتی در شب دوربین های حرارتی میتونن شما رو تشخیص بدن. هرچی جسم داغ‌تر باشه، گرمای بیشتری را هم ساطع میکنه. این نکته مهمه که بدونیم دما فقط روی ماده تأثیر میذاره، ولی فضا عمدتاً خلأه، پس ذرات یا ماده کافی برای انتقال گرما نداره و فقط میتونه به روش تشعشع گرما رو منتقل کنه. وقتی که گرمای خورشید به یک جسم میرسه، اتم‌ها شروع به جذب انرژی میکنن، اما گرما نمیتونه منتقل بشه چون ماده‌ای در فضا وجود نداره. اون اتم‌ها و مولکول‌های کمیاب در فضا گرما رو جذب میکنن و به همون شکل باقی میمونن، در حالی که خود خلأ سرد باقی میمونه. مواد زیادی در جو زمین وجود داره، پس انرژی خورشید رو میتونه به راحتی منتقل کنه. پس دمای خلأ در فضا که حدود منفی 270 درجه است برای ما سرده، اما در اصل گرما توی فضا هست، ولی چون ماده‌ای مثل هوا وجود نداره که گرما رو به دام بندازه، ما نمیتونیم حسش کنیم. در سال 1800 ویلیام هرشل اومد یک آزمایش انجام داد که ببینه آیا رنگ‌های مختلف توی طیف مرئی دمای متفاوتی هم دارن یا نه. اومد نوری رو توی یک اتاق به منشور تابوند و برای هر رنگی که ازش خارج می‌شد یک دماسنج گذاشت. در نتیجه متوجه شد که دما از رنگ آبی به قرمز بیشتر میشه. ولی براش یه چیزی عجیب بود. اینکه فراتر از رنگ قرمز دما گرمتر شده ولی رنگی نیست و چیزی دیده نمیشه. اینجا بود که فهمید حتماً یک انرژی و یک طول موجی بعد از نور قرمز هست که دیده نمیشه و تونست انفرارد یا مادون قرمز رو کشف کنه. شاید براتون سوال پیش بیاد که چرا وقتی به آسمون نگاه میکنیم آبی رنگه ولی هرچی عکس از فضاست آسمونش سیاهه؟ چرا عکسهایی که از روی ماه گرفته شده همشون انگار توی شب گرفته شدن؟ وقتی به ماه نگاه میکنیم روشنه، ولی به مسیر بین خورشید و ماه که نگاه میکنیم تاریکه؟ چرا آسمون توی فضا به اندازه زمین رنگارنگ نیست؟ جواب این سوال ربطی به نور نداره. توی فضا نور هست، ولی دیده شدنش روی زمین برمیگرده به اتمسفرمون. این اتمسفر که پر از غبار و قطرات آب و ذرات مختلفه مثل آینه عمل میکنه و نور خورشید رو تجزیه میکنن. ماه هم چون اتمسفر بسیار نازکی داره که میشه گفت ناچیزه، به همین خاطر آسمون از روی کره ماه سیاه و تاریک به نظر میرسه. نوع ذراتی که در جو هر سیاره است هم باعث میشه آسمون توی اون سیاره به رنگ و شکل متفاوتی دیده بشه. مثلا تصاویری که از کاوشگران روی مریخ ارسال شده و آسمون مریخ رو نشون میدن همیشه رنگ زرد و غبارآلود داره. خورشید در واقع زرد نیست، سفیده. نور رو در طیف وسیعی از طول موجها ساطع میکنه. ما میتونیم هم دما و هم رنگش رو با طیف سنج تشخیص بدیم. ستارگان سرد رنگشون قرمزتره و ستارگان داغ آبی هن.
در این بین هم ستاره‌های زرد، نارنجی و سفید وجود دارن که دماشون بین ستاره‌های قرمز و آبیه. در مورد طیف‌های خورشید، قله طول موج طیف سنجی رنگ سبز رو نشون میده، ولی چشمای ما رنگ متفاوتی رو درک میکنن. به این شکل که سایه سبز در ترکیب با طول موج‌های دیگه از طیف برای چشم انسان سفید به نظر میرسه. ما عموماً خورشید رو زرد میبینیم چون جو ما نور آبی رو بهتر از قرمز پراکنده میکنه. در طلوع و غروب خورشید نور قرمز بیشتری در طیف خورشید وجود داره که مناظر شگفت‌انگیز و قرمزی رو هم به ما میده. لکه‌های خورشیدی بخشی از سطح مرئی خورشیدن. دماشون خنک‌تر از خود خورشیده. اونا با بخش‌هایی که میدان مغناطیسی بیشتری دارن همپوشانی دارن. این قسمت‌ها اجازه انتشار گرما به سطح مرئی خورشید رو نمیدن. به این ترتیب بقیه سطح خورشید 3 برابر روشن‌تر از اون لکه‌های خورشیدیه. این تضاد باعث میشه که تقریبا سیاه به نظر برسن. تمام سیارات منظومه شمسی به جز زهره و اورانوس به یک جهت میچرخن، چون تمام سیارات ما از یک ابر پیش سیارهی تشکیل شدن. احتمالاً در زمانهای گذشته یک سیارکی بزرگ به زهره و اورانوس برخورد کرده و باعث شده جهت چرخششون فرق کنه. ولی شکلگیری کهکشانها با شکلگیری سیارات متفاوته. اونا به صورت ابرهای کوچیکی از ستارگان و غبار که در فضا میچرخن شروع به شکل گیری میکنن. با نزدیک شدن ابرهای دیگه، گرانش این اجسام رو به سمت هم میفرسته و اونا به اجرام چرخان بزرگتر پیوند میخورن. برخوردهای بعدی میتونن مواد رو به سمت اطراف کهکشان بفرستن و بازوهای مارپیچی ستاره ها رو درست کنن. این ابرهای پیش کهکشانی به دلیل توزیع ماده تاریک در سراسر جهان با قدرت گرانش به هم متصل میشن. سیارات منظومه ها مدارهای قابل پیشبینی و پایداری دارن، اما احتمال برخورد سیارات قولهای گازی در مراحل اولیه شکلگیری منظومه وجود داره. زمانی که منظومه هنوز در حال شکلگیریه، دو قول گازی با هم ادغام میشن و هسته هاشون یکی میشه. این برخورد با سرعت اتفاق میفته و باعث میشه بخشی از سطح سیاره که از گاز پوشیده شده از بین بره. در بعضی از برخوردها این ادغام مستقیم نیست که هسته ها با هم ترکیب بشن. در این حالت سیارات فقط کمی از وزنشون رو از دست میدن و حتی ممکنه تغییر شکل بدن. ستاره شناسان یک کشف مهم انجام دادن. کهکشانی با فاصله 31 میلیون سال نوری از ما که خیلی شبیه کهکشان خودمونه. اسمش NGC-6744 و در صورت فلکی طاووس واقع شده. به نوعی یک کهکشان دوقلو در نزدیکی ما به شمار میاد. خوشبختانه جهت چرخش این کهکشان به شکلیه که ما از دید بالا یا پرنده میتونیم به راحتی اونو ببینیم. خیلی هیجان انگیز میشه اگر بفهمیم یک منظومه هم دقیقاً مثل منظومه شمسی داخلش باشه. تا چند سال پیش اینطور تصور میشد که طول کهکشان راه شیری 100 هزار سال نوریه، اما در مطالعات جدیدتر مشخص شد که این فاصله بیشتره و احتمالاً بین 170 تا 200 هزار سال نوری باید باشه. ارتفاع کهکشانمون هم 1300 سال نوری بیشتر نیست. پس میشه گفت کهکشان‌ها صاف و مسطحن. منظومه شمسی ما تقریباً در فاصله 26 هزار سال نوری از مرکز کهکشان راه شیری قرار گرفته و به دور سیاه‌چاله سنگین مرکز میچرخه. هرچی بیشتر از مرکز کهکشان فاصله میگیریم و به لبه‌ها میریم، حاله‌ای از غبار و ستاره‌های قدیمی رو میبینیم که کهکشان رو احاطه کردن. شما هم سایر دانستنی های کهکشان و جهان رو با ما در کامنت ها به اشتراک بذارید. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. به امید دیدار در ویدیوی بعد.